محمدشریف زیوف توجیر است با آدمان همه روزه در تماس می باشد. برای پیشگیری از سرایت یابی کرونا ویروس او از نقاب و دستپوشک استفاده کرده بین مزاجان فاصله رو رعایت می نماید. چند چیزی مهم هست که توصیه داده می شود. یکم فاصله گرفتن در معاشرت، یک مسافه معین در معاشرت بین همدیگر باشه. خب من کردن سلام دستکی نزدیک به همدیگر نشستن صحبت کردن. کرانتین اصول دیگری پیشگیری از سرایت یابی کرونا ویروس را محمدشریف در خانه رعایت میکند. در چنین وضعیت برای آرامی عصب اهل خانواده و بازی شامات مشغول میشوند. دویم به ضرورت به جایهایی که ازدحام آدما جمع میشوند به ضرورت نبروند. خب دیگر چیز در خانه ها اما حیات مقرری را بگذارن. ای همه مهمش آگاهی در هر یک عائله بخصوص همون سردارای عائله باید معلومات کافی درباره این بیماری داشته باشند و اهل عائله را دستور بتن بفهمونن که به تهلکه افتیدن در لازم نیست. این یک چیزی هست که یک چیزی مقرره. البته این هم گذرانده است. یک مدت معین و میشه با روزای نیک میان این هم میگذرد. تمام دنیا با حیاتی همون مقرری پیشینه ده با میگردن میان. در کوچه باشد به چشم میرسد که برای پیشگیری سرایت یابی از بیماری کرونا ویروس آدمان از نقاب استفاده می نمایند، با دست سلام نمی کنند. یکی سببای اساسی پنچیدن بیماری بسیارتر به واسطه سلام میگذرد. من شخصا خودم رو هر دقیقه پس دستانم رو تیز با آنتیسپتیکی رستگارها میشویم و استفاده خوبی برای شستن با صابون شستن دستان رو رعایت مینمایم و دائما مثال با نقاب خودم رو محکم میکنم که بعد رعایت معاشرت بین همدیگر رو در فاصله 2 متر البته که رعایت میکنم. خیلی موافق گفته های همه دکترها مدیسینا کودک‌ها را کارانتین کردیم، اسپان دود میکنیم، سیر پیاز را استفاده میبریم. خیلی فوگوندک‌ها، پریچتکی‌ها دروازه‌ها را محکم کودک‌ها را به هر طرف آواره نمیکنیم. بیماری کرونا ویروس تا حال معالجه‌اش معین نشده است. در چنین وضعیت طبیبان این گونه بیماران را با استفاده کدام اصول‌ها طبابت میکنند؟ مجابر ناصرف دکتری سرایت شناس میباشد. اصول مردمی که از گفته هستند مثلا میگیم این برای طبابت هم نیست، برای پیشگیری کردن همه بیماری سیر استفاده برده هستند، مثلا 3-5 استفاده برده هستند. خیلی همه هم گرچنده که مثلا میگیم مکان معین انیق نشده است، نیک خلق ما همچنان استفاده برده هستند. اصول بهترینی که مثلا برای چه کردن پان داشتنش این اصول چه کردن خودداری کردن مثلا میگه گیگین شخصی جمعیتی را رعایت کردن است. در چنین وضعیت بین آدمان اصول‌های گوناگون پیشگیری کرونا ویروس پیدا گشته است. این استفاده هزار اسپند می باشد. در خانه و مؤسسه ها در برابر استفاده آنتیسپتیک ها از هزار اسپند استفاده می نمایند. هزار اسپند را جوشانیده آبش را هم می نوشند. در بازار خریدارانش خیلی بسیار شدند. از کودکی پدر مادر ما همین در خانه دود می دوختند که جو کجا دور کایکو بریزند خیلی حجره باشد. همین مریضی که کرونا ویروس تمام جهان رو مثال به تشخیص آورده است، از آن جمله در روزگار ما پیدا شده است. ما برای دست نابود کردن همین میگیم که چی و همین کرونا ویروس معمولا استفاده می‌بریم. هر بگای با همراه کودک‌ها با فرزندان همین در خانه دود می‌ریزیم که همین چی می‌شوند، همین میکروب می‌شوند. اوید پیشگیری سرایت یابی از کرونا ویروس آدمان راه و اصول‌های گوناگون را یافته آن را استفاده نموده ایستادند. بهاءالدین عزیزов یک چند اصول پیشگیری از سرایت یابی این بیماری را می‌داند. ایرو توصیه مردمی طبابت هم بگیم پیشگیری هم کردیم. اینها یکمش همی که چسنوک چسنوک سیرپیوز همین 8 دانه حساب میکنین در ترموسی که محکم میشود
آب جوشمگی تو باید 1 لیتر آب جوشمگی میاندازیم بعد همون را مثل چای استعمال میکنیم سیرپیوز میده میکنیم سیرپیوز نه هم که پوست میکنیم یک دونه 8 دونه حساب کرده هم در اون میپرتیم با همین در مدت روز استعمال میکنیم همچون چای نوشیده همین در مدت 2-3 روز اگر بیمار شدگی باشه شفا میوه اگر بیمار شدگی نباشه ایمیونیتش بالا میشه همین بیماری در ارگانیسم همین آدم چی نمیکنه نمیداره بعد با توصیه دیگری هستن که سیرپیوز ابو میگیری با طرف بارش خطی میبریم کرچه خطی پیازی کنی هر دیشه در روغن تسپون یک مدت 1 مینوت وری یک کم ترک تف میتی که نپزه همین که نیم کلا بسته 1 استکان آب میپرتیم بوی غلیظ پیدا میکنه همین رستوری تیار کردگیمونه بعد معلول تیار کردگیمونه در طریقچو میمونیم در 4 طرف خانه میمونیم همین یعنی چی ویروس چی باکتریایی که باشه همین یعنی امورا نصف میکنه یک چیز دیگه با ایشم روی رسانه همو دیدیم و در تجربه خمونم کردیم همین چی دوکر میگیریم 8 قبض میکنیم با همین سپریایی که میپوشیم همون همین سپیتی تو 40% تو 60% در همون سپری قطعی با بالای همون دوکر میچوشیم و همون بعد در مدتی 3 تا 5 دقیقه در راست دیماغ دهم میمونیم با نقاب قطعی میپوشیم مدتی 3-5 دقیقه بعد مدت 3-5 دقیقه با ایواز میکنیم میره با نفس تازه میگیریم 1-2 ساعت پس دیگه هم خیلی در دوامی روز 2 ساعت پس 2 ساعت 1-2 ساعت پس میره مدت چند مرتبه ایواز میکنن اگر بیمار شیدگی باشه ایشانی بیمارش تیز صحت میشه اگر رشیدگی باشه نمیشه در خانه محمد شریف زیوی باشد از سیرپیوز استفاده می نمایند. استفاده سیرپیوز برای پیشگیری سرایتیابی مفید می باشد. اندیشه دارد محمد شریف. محمد شریف می گوید که در مبارزه با کرونا ویروس از همه بهتر مردم باید به همدیگر نزدیک باشند. دست همدیگر را گیرند. به همدیگر کمک رسانند. از همه مهم به احساسات راه ندهند. به هراس نافتند. این روزها پس سر می شوند. مهمش ترسیدن در کار نیست برای حضرت سینا میگه که تهلکه این نصف بیماریه آدمی که به تهلکه میافته الکی از جهت روانی خودشه به بیماری آماده ساختگیه در مبارزه با کرونا ویروس محمد شریف از اصول خیلی ساده پیش بردن طرز حیات سالم دعوت می نماید. روزهای کرانتین بازی فوتبال یکی از شغلهای آنها در عائله می باشد.